و زمانی که مشکل به جایی میرسه که میخواد حل بشه، سرمایه گذار تو بازار بورس آینده رو معامله میکنه، نه حال حاضر. و این رو سرمایه گذارا در بازار بورس ونزوئلا خیلی خوب تشخیص داده بودن. فروپاشی اقتصادی وقتی میتونه اتفاق بیفته که دلار ارزشش یک مرتبه خیلی بالا باشه و فاصله قیمت با ارزش زیاد باشه و توی فاصله زمانی طولانی نوسان قیمت اتفاق. به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. چند تا سوال بسیار بسیار مهم رو شما نازنینان فرموده بودید، در این ویدئوی آموزشی میخوایم بهش بپردازیم. سوال اول: آیا با توجه به تورم 52% که در آذر ماه 1404 منتشر شده، ما به سمت ابرتورم حرکت می کنیم یا خیر؟ معنای ابرتورم در کلمه لغتنامه دهخدا یعنی تورم بالای 50%. یعنی در حال حاضر ما ابرتورم رو داریم تجربه می کنیم. اینکه شما میفرمایید میخوایم بریم به سمت ابرتورم، من نمیدونم دیگه به کدوم سمت میخواید برید. پیر بشی الهی. شما تورم 50% طبق استانداردهای حسابداری شرایط ابرتورم هستش و گزارشات مالی بایستی به گونه دیگری باشه که در حال حاضر این اتفاق نیفتاده. چرا؟ در متن گزارشات استانداردهای حسابداری اشاره به این موضوع شده که اگر موضوع تورم موضوع موقتی است، الزامی به ارائه گزارشات در شرایط ابرتورم وجود نداره. اما اگر به صورت دائمی باشه، حتما این بایستی بهش اشاره بشه. پس در حال حاضر تورم 50% به معنای لغت یعنی ابرتورم. حالا اگر شما میفرمایید که تورم میخواد بشه 100% و اونجا میخواید تعریف ابرتورم رو بذارید، خیر، ما به اونجا نمیرسیم. حداقلش این هستش که میگم امیدوارم به اونجا نرسیم. حالا توی آمار مربوط به تورم آذر ماه و آبان ماه و مهر ماه یه چیزی مشهوده که اشتراک این سه تا گزارش مرکز آماره. تورم ماهانه 5%. شما اگه تورم ماهانه 5% رو بخوای ملاک قرار بدی، سالی میشه 60%. امسال سال خاصی بوده، مشکلات و معضلات زیاد بوده، ریسک نظامی بوده، آسیب مالی بیشتری بوده. بگو تورم 65 تا 70%. برای سال دیگه تورم بالای 70% خیلی بدبینیه تصورش. پس اگر معنای ابرتورم شما به این مفهوم هستش که میخوایم تورم بالای مثلا 100% رو سالانه تجربه بکنیم، خیر، ما به این شرایط نرسیدیم و انشالله هم نمیرسیم. و این یه دغدغه و نگرانی هستش که بدبینی هستش و نمیتونه واقع بینی باشه. اما شرایط تورم سالی 60% و 65% هستیم داخلش. یعنی ما میتونیم بگیم که تقریبا تا تیر ماه امسال شرایط تورمی 40-45% داشتیم. بنا به اتفاق ناراحت کننده و ناگوار ریسک نظامی یه 10-15% روی تورم ما افزایش پیدا کردیم و این تقریبا به 60-65% رسیده، نه زیر 70% رسیده، به بالای 70% این نرسیده. حالا من میخوام بیام این تئوری که عرض کردم خدمتتون رو با همدیگه راجبش چند تا دو تا 4 تا بکنیم، 4 تا بکوبیم رو ماشین حساب که به سوال دوم شما برسیم که آیا دلار پایان امسال به 170,000 تومان میرسد یا نه، که من میگم نمیرسه و چرا. ببینید، اگر ما بگیم ارزش دلار ابتدای امسال 80,000 تومان بوده و تورم انتظاری برای کل سال 65% باشه، ارزش دلار میشه 135 تومان. دلار 170 تومانی یعنی تورم 113% که دور از واقع هستش. کسی که به ابرتورم به معنای کلمه، یعنی تورم بالای 100% میگه ابرتورم و میگه 110% تورم داریم، پس به دلار 170 تومانی تو محاسباتش میرسه، از نظر بنده داره بدبینی حساب میکنه و ما دلار 170 تومان رو برای امسال اگر ببینیم حباب گرفته و این حباب میترکه. یعنی قیمت دلاری که امروز 14 دی ماه 1404 رو 138,000 تومانه هم گرونه و این الان خودش هم حباب داره
و شما به دلار 170 در امسال نباید برسی. اگر ریسک افزایش بخواد پیدا کنه یا نوسان تو بازار بخواد بده برسه، حباب گرفته برمیگرده. ما در تاریخ در همین ادوار گذشته تجربهشو داشتیم، به حافظه رجوع میکنیم که ما دلار حباب رو دیدیم، نریختم، اما اصلاح زمانی خیلی زیادی تجربه کرد. 6 ماه تا 7 ماه ثابت بود که ارزش به قیمتش رسید. پس این هم میتونه یه حالت باشه، ولی به نظر بنده رو دلار 170 به احتمال زیاد اصلاح تجربه میکنید، نه اصلاح زمانی. پس دلار امروز 138 تومن خودش گرونه و حبابه، 10% حبابه. اگر تورم 65% نه 70% ملاک محاسبه شما باشه، دلار خونه پرش 136 تومن برای آخر امساله. پس 138 امروز که 2.5 ماه جلوتر از پایان سال دویده، حبابه، 2.5 ماه جلو دویده. این یا باید 2.5 ماه اصلاح زمانی بخوره ثابت باشه، یا بایستی اصلاح قیمتی 10% بده، چون رفته جلو دویده. اما دلار تالار دوم برای شرکت‌های بورسی الان 131. پس احتمال اصلاح دلار 138 تا زیر مثلا 120 خیلی کمه. ولی دلار اگه 170 باشه احتمال اصلاحش زیاده، چون دیگه ریسک ریواردش اصلا نمیخونه. یعنی برای فعال اقتصادی اصلا توجیه پیدا میکنه که رو دلار 170 تومن رسما 26% زیادی گرفته و 26% رو تو شرایط فعلی که نرخ صندوق درآمد ثابت یا اوراق اقساط به رکورد خودش عدد 38.5 رسیده تبدیل بکنه و بازه 65% تضمینی رو برای سال دیگه برای خودش ببنده که به میزان تورمه، تا زمانی که یه فرصت معرکه تو بازار پیدا کنه، این از درآمد ثابت اوراق بره اون تو، مثلا یه 50-60% دیگه هم میخواد بگیره، ولی روی بازه 65% فیکس خودشو میبنده. پس به احتمال 99% اگر دلار بشه 170 تومن در سال 1404 اصلاح قیمتی تجربه میکنه، چون 25% حباب گرفته و رسما با انتظارات سود صندوق درآمد ثابت که پایین‌تر از تورمه، چون پیشخور کرده حباب گرفته، تبدیل دلار به صندوق درآمد ثابت یا اوراق درآمد ثابت رو توجیه پذیر میکنه و در این حالت به احتمال زیاد اصلاح قیمتی میده. اما رو دلار 138 احتمال اصلاح قیمتیش کمه، چون زیر 10%. میگه ریسکا هست، ریزرو بذار بمونه، ولی رو 170 اینو نمیده. پس پاسخ سوال اول، ابر تورم به معنای کلمه‌ای که شما تعریف میکنید بالای 100% ما بهش نمیرسیم. 2، آیا به دلار 170 تا پایان سال میرسیم؟ به نظر بنده نمیرسیم. اگه برسیم حباب گرفته و اصلاح میده. 3، در شرایط تورمی باید چه کار انجام بدهیم؟ 1، موارد مصرفی که نیاز دارید و مورد مصرفی و ضروری هستش رو هرچه سریعتر تامین بکنید. 2، قناعت پیشه بکنید و ترجیحاً مصرف رو به تعویق بندازید و سرمایه گذاری بکنید. 3، در بازاری سرمایه گذاری بکنید که با دلار 138 تومن قیمت گذاری نشده و ارزانتر قیمت گذاری شده و این رو بدانید که قیمت به ارزش میرسد و این فاصله موقتی است. 4، سواد، دانش، تجربه، مهارت خودتون رو در زمینه مالی افزایش بدید تا شناخت کاملی نسبت به بازارها و دارایی‌های مختلف داشته باشید. 5، تخصیص بهینه منابع و تنوع بخشی در بین تمام بازارها رو در 2 مرحله انجام بدید. در مرحله اول سعی بکنید در تمام بازارها باشید، در مرحله دوم تو هر بازاری دوباره پخش بشید. مثلا سعی بکنید تو بازار بورس باشید، تو بازار بورس 10 تا سند داشته باشید. تو بازار نقره باشید، هم فیزیکی باشه، هم سپرده کالا باشه، هم صندوق نقره باشه. تو بازار طلا باشی، هم سکه بهار آزادی باشه، هم آب شده باشه، هم صندوق طلا باشه، هم گواهی سپرده شمش و سکه باشه. یعنی تو خود اون بازار هم باز تنوع بخشی بکنیم. مثلا تو بازار مسکن یه ملک یه مقدار مثلا سبکتر، کوچیکتر، ولی به جاش مثلا یه ویلا هم شمال داشته باشه، یه زمین هم شمال داشته باشه. این تنوع بخشی تو ذات خود اون دارایی هم رعایت بکنید. حتما مشاوره و راهنما و دکتر مالی، مشورت مالی در دستور کارتون باشه. فرمودید بهترین سرمایه گذاری تا پایان سال چیه؟ از نظر بنده اگر بودجه بخواد بودجه سرمایه گذاری باشه،
نصف طلا نقره و مس، نصفش طلا نقره و مس. کاتود مس با اثر بورس کالا گزینه سرمایه‌گذاری خوبی، الان 1.600 یک کیلوش. نصفش سهام، چون سهام یه دارایی که در حال حاضر با دلار 70 تا 75 تومن ارزش گذاری شده و دلار 138 تومنه که دلار شرکت ها 131، یعنی به زودی شما سودسازی شرکت ها رو دلار 131 رو خواهید دید. و این بازار بورس ما فقط به خاطر وجود سایه ریسک سیستماتیکی که رو شاخص 4 میلیون وایساده، وگرنه شاخص باید 5 میلیون رد میکرد و رد خواهد کرد، چون قیمت به ارزش میرسه در تمام بازارها. بنابراین چون تخصص بنده بازار بورسه، بهترین سرمایه گذاری برای شخص بنده و برای کسی که تسلط و مهارت بالایی داره میتونه بازار بورس باشه. زمین تو شمال باشه چون قیمت گذاریش با دلار 138 تومن نیست. ویلا تو شمال باشه چون با دلار 138 تومن قیمت گذاریش نیست. ملک مصرفی هم میتونه خیلی خوب باشه چون اون هم با دلار 138 تومن نیست. فهمیدید چرا کشورها دچار فروپاشی اقتصادی میشن؟ یکی از دلایل این که کشورها فروپاشی اقتصادی رو تجربه میکنن عدم داشتن ثبات اقتصادیه. تورم بالا در صورت تکرار و ادامه دار بودنش به اقتصاد بسیار بسیار آسیب میزنه. چرا؟ به خاطر اینکه هر دفعه که تولید کننده یک کالایی رو تولید میکنه میفروشه، دفعه دیگه گرونتر براش تموم میشه. پس تولید کننده ناچارن رغبت پیدا میکنه که تولیدش رو در واقع با تأخیر زمانی و با گردش کالای کندتری عرضه بکنه به بازار. از طرفی چون داره زندگی صورت میگیره و مصرف رو تا جایی میشه تعویق انداخت، در نتیجه مقدار مصرف نمیتونه خیلی کند بشه به اون شدتی که گردش کالا داره طولانی میشه و کند میشه. در نتیجه یه شرایطی رو ایجاد میکنه که استطاعت خریدار و قدرت خرید مصرف کننده به تبع تورم کاهش پیدا میکنه و در عین حال سایز بیزینس، یعنی گردش کسب و کار به تبع تورم، هی سرمایه‌دار گردش کوچیک میشه، آب میشه و سرعتش هم کاهش پیدا میکنه. برای تولید کننده هم شرایط سختی ایجاد میکنه و این اگر ادامه دار باشه برای کاسبا هم همین اتفاق میفته و ناخودآگاه به یه جا میرسه که برای هیچ کار توجیه نداره، یعنی صبر بکنه تا ثبات و سکون ایجاد بشه. مهمترین هدف بانک مرکزی در تمام کشورهای دنیا دو تا هدف بسیار مهمه: ثبات نرخ بهره، ثبات اقتصادی، ثبات نرخ بیکاری، کاهش نرخ بیکاری. پس ثبات اقتصادی است که منجر به این میشه که اقتصاد به مرحله فروپاشی نرسه. ما اگر میخوایم در خصوص بحث فروپاشی صحبت بکنیم، زمانی این به ذهن ما خطور میکنه که نوسانات دلار در کوتاه‌ترین زمان ممکن حاد میشه. ناخودآگاه میگیم نکنه میخواد فروپاشی اقتصاد صورت بگیره، ولی تو اقتصاد ما هم ذاتش این شکلی شده. مدتی که این اتفاق میفته ثابت میشه، 6 ماه، 7 ماه، 8 ماه دوباره حرکت میکنه. این سیگنال رو به شما میده که فروپاشی داره ایجاد میکنه، ولی فروپاشی اتفاق نمیفته. چرا؟ به خاطر اینکه علتش این هستش که افراد این سیکل اقتصادی دستشون اومده. حالا در گذشته این با یه لگ زمانی طولانی تری اتفاق میافتاد، مثلا ما 4 سال ثبات قیمت دلار داشتیم، الان دیگه 6 7 ماه بیشتر ثبات نداریم و وقتی که این تغییراتش زود به زود اتفاق میفته، افراد به این گونه فکر میکنن که دیگه توجیه نداره، دیگه نباید بفروشم، چه اشتباهی کردم فروختم، بیخود گردش شاخص شد کردم. و از اون طرف بحث مالیات مطرح میشه، خب ناراحت میشه و میگه من سودی نکردم، سود اقتصادی نبوده، سود تورمی بوده و این نارضایتی ایجاد میکنه. اما از نظر بنده فاصله داریم با فروپاشی اقتصادی. فروپاشی اقتصادی وقتی میتونه اتفاق بیفته که دلار ارزشش یک مرتبه خیلی بالا باشه و فاصله قیمت با ارزش زیاد باشه و توی فاصله زمانی طولانی نوسان قیمت اتفاق بیفته. برای ما فاصله نوسان قیمتی کوتاهه، سرعتش زیاده. یکی از علتاش این هستش که افراد تسلط و مهارتشون زیاد شده و آگاهیشون زیاد شده و دانش مالی افزایش پیدا کرده. ولی خب بایستی ما بالاخره این شرایط رشد تورمی رو کنترلش بکنیم. حالا امسال سال خاصی بوده،
با بودجه‌ای که دولت که امروز هم تصویب کرده در سال دیگه، که از نظر بنده یکی از بهترین بودجه ها هستش، که حالا با اینکه مأخذ عمده درآمدش بحث مالیاتی هستش و داشتن مشاور مالیاتی برای سال 405 که از همین الان شروع بکنی که بسترش رو فراهم می‌کنی، چون 405 مالیات 404 رو میگیرن، خیلی کار عاقلانه‌ای کردی. با این حال میتونه فکر خوبی باشه که ما تصمیمات اقتصادیمون رو داریم به سمت و سوی میبریم که اصلاحات اقتصادی انجام بشه و قطعا میتوانیم با این شرایط و این بودجه که انشالله بتونیم عملیاتی بکنیم مقداری برگردیم به تورم 40 تا 45% و از 60 تا 65% 70% فاصله بگیریم. ولی قطعا برای کشوری مثل کشور ما با این همه منابع غنی معدنی، با این همه منابع غنی انرژی و این لوکیشن بسیار تاپ روی کره زمین و این همه معادن و طبیعت بکر و اینها، فروپاشی اقتصادی دور از تصور حداقل تا به انسانیه و احتمالش احتمال کمیه و به نظر بنده ما با 4 تا تصمیم درست، 4 تا کاهش ریسک، 4 تا مشارکت درست، 4 تا سرمایه گذاری درست، 4 تا سوق دادن سرمایه به جای درست، می توانیم از پس این به اصطلاح بر بیایم و فاصله بگیریم با این بحثی که اصلا فروپاشی وجود داره. ولی ناخودآگاه یه چیزی که در ذات انسان وجود داره ترس و عدم اطمینانه. وقتی نوسانات زیاد میشه انسان ها میترسن، میگه نکنه این مثلا میخواد اینطوری بشه، سریع یه فکر خیلی بد میکنه. میبینی مثلا یه نفر یه سرما میخوره میگه نکنه مثلا خدا نکرده فوت بکنه. اینم همینطوری هستش. نباید به این صورت شما نگران و اینجور چیزا باشید. انشالله بشه درست بشه و این مسائل و نوسانات به صورت موقتی باشه. فرمودید ونزوئلا چرا سهامش رشد کرده و سرنوشت نفت چی میشه؟ ببینید سهام ونزوئلا که رشد کرده، بازار سهام بازار بسیار بسیار هوشمندیه. بازار سهام بازار آینده است در یک جایی که کارایی اطلاعات و تخصیص بین منابع در سطح بالایی داره انجام میشه. علیرغم اینکه ریسک سیستماتیک در اون لوکیشن بوده، سهامش رشد میکرده و حالا از فردا که دوشنبه بازار جهانی بخواد باز بشه شاهد رشد بسیار بسیار عالی در سهامشون خواهید بود. خب مالکیت سهام در اونجا هیچ ریسکی نداشته و در جای مختلفی دنیا هم ریسکی نداره. مالکیت سهام مثل مالکیت ساختمون و در واقع خودرو هستش و فرقی نمیکنه. بحث ریسک سیستماتیک سهام رو به عنوان یه دارایی ریسک و پر ریسک ارزیابی میکنه ریسک نوسانات قیمتیه و زمانی که مشکل به جایی میرسه که میخواد حل بشه، سرمایه گذار تو بازار بورس آینده رو معامله میکنه نه حال حاضر رو. و این رو سرمایه گذارا در بازار بورس ونزوئلا خیلی خوب تشخیص داده بودن که علیرغم تمام ریسک‌ها و مسائل ریسک نظامی اتفاق افتاده بود، اینا رو داشتن می‌خریدن و سنتیمنت خیلی مثبتی برای سهامشون ایجاد کرده بود و این اتفاق به گونه‌ای هستش که قطعا سنتیمنت مثبتی رو برای سهامش فردا که بازار جهانی ایجاد بشه ایجاد میکنه و انتظارات این هستش که تغییرات مثبتی رو در این کشور شاهد باشید. ولی خب بحث این که مثلا توی روز شنبه که تعطیل هستش و بازار جهانی و تاثیر خاصی رو نفت میذاره، اینقدر سریع این قضیه جمع میشه، پروندهش بسته میشه، نشون میده که در بازار جهانی کشورها خیلی قیمت نفت براشون مهمه و این کار برنامه‌ریزی شده است که در روز تعطیل این اتفاق برای این کشور بیفته که نوسانی رو قیمت نفت نده، چون آثار تورمی تو دنیا میذاره. حالا چرا این اتفاق افتاده؟ چون ما در یک برهه خاصی از زمان هستیم. یعنی ابتدای 2026 سالی خواهد بود که سالیه که تمام 90% کشورهای دنیا برمیگردن به سیاست‌های پولی و مالی قبل از کووید 19 و یکی از مسائلی که ثبات سیاست پولی و مالی رو در اکثر بانک‌های مرکزی دنیا تثبیت میکنه بحث کنترل تورمه و یکی از مسائلی که تو دنیا مطرح بوده این بحث ونزوئلا رو که می‌خواستن حلش بکنن، چون منطقه نفت‌ریز بوده قطعاً اتفاقات تو اون منطقه تاثیر می‌ذاشته رو قیمت نفت و نمی‌خواستن به خاطر ونزوئلا اون برنامه‌های مالیشون که بعد از گذشت تقریباً 5 سال تازه تونستن یه جونی بگیرن و اقتصاد رو برگردونن و قبل از کووید 2020، خب این نمی‌خواستن این تحت تاثیر قرار بده. برای همین اینقدر سریع این جمع شده، چون تاثیر می‌ذاشه رو بازار نفت و قطعا این نشون میده که ما احتمال این که قیمت نفت ثبات و سکون داشته باشه و تغییرات رو به رشد و بالایی نشه باشه زیاده. کما اینکه اگه خاطرتون باشه چند وقت قبل
بنده خدمت شما بنا به درخواست خود شما که نمیدونم چه علاقه وافری پیدا کرده بودید رو نفت سرمایه گذاری بکنید عرض کردم آقا این کار اشتباهه، اگرم میخواید این کارو کنید دنبال سهام پالایشی تو بورس ایران باش. 6 تا دونه شرکت داریم عالیه که اون سهم‌ها الان از اون موقع تا حالا 40% بازدهی داشتن که نفت $3 هم ریخته. و این در واقع بحث سرنوشت نفت، نه انتظار خیلی اصلاح شدید داشته باشید، نه انتظار رشد خیلی شدید داشته باشید. و نظر بنده سال 2026 سالی هستش که تو اکثر نقاط دنیا ریسک ژئوپلیتیک به کمترین حالت خودش میرسه و بیشتر ریسک ژئوپلیتیک در قالب این هستش که ارزش ارزها در حال کاهشه و اعتقاد به دلار در حال کاهشه، اطمینان به اوراق مثلا اوراق قرضه امریکا در حال کاهشه و بانک‌های مرکزی دنیا بیشتر رغبت دارن تا دلار و یورو، اوراق قرضه امریکا رو حالا 2 ساله، 5 ساله، 10 ساله تبدیل به ریزرو کامودیتی ها بکنن، یعنی تبدیل به طلا بکنن، نقره بکنن، مس بکنن و اینجور چیزا، مخصوصا طلا و مخصوصا نقره. بنابراین سرنوشت نفت من فکر میکنم که پتانسیل رشد نداره، ممکنه کوچولو اصلاح هم حتی بده، اما اونم از یه قیمتی پایینش دیگه توجیه برای تولیدش رو کم میکنه، ولی در مجموع کالایی هستش که آینده خیلی درخشانی رو نمیتونه داشته باشه و مورد سرمایه گذاری جالبی نمیتونه باشه. و حتی بنده پیش بینی میکنم برای شرکت های پالایشگاهی ما که سایز بزرگی در بازار بورس ما دارن که همشون رو هم دیگه بالای 1000 همت هستن، اینها در آینده بحث تغییر تکنولوژی رو در دستور کارشون میذارن و شما تغییر تکنولوژی در دستور کار صنایع مشتقات نفتی در کشور ما رو خواهید دید و این اتفاق خواهد افتاد. بنابراین رو بحث نفت به عنوان گزینه سرمایه گذاری اصلا نباید فکر بکنید، کما اینکه اون موقع هم خدمتتون عرض کردم کار درستی نمیتونه باشه. ولی در خصوص بحث سهام پالایشگاهی به عنوان اول زنجیره، به عنوان یکی از شرکتایی که داشتن تحت توسعه برای آیندهشون رکورد دارن تو بستر بورس بعد از صنعت مس، میتونه گزینه‌های بسیار عالی مد نظر شما نازنینا باشه، مخصوصا بزرگاشون که ریسک سرمایه گذاری هم کمتر هستش. و قطعا این اتفاقی که برای ونزوئلا رخ داده منجر به این میشه که یه در واقع ثباتی رو در قیمت نفت، عرضه نفت، تقاضای نفت قطعا ایجاد بکنه و یک مقداری قیمتش رو متعادل‌تر هم بتونه انجام بده. ولی بازار سهامشون بسیار پرپتانسیله و بسیار میتونه اثرات بسیار خوبی داشته باشه و یه بستر خیلی خوبی رو فراهم بکنه. کما اینکه زمانی که ریسک سیستماتیک در بین تمام ریسک‌های نظامی در بین تمام نقاط دنیا برطرف میشه، بازار سهامشون معرکه است و از اون طرف وقتی ریسک به وجود میاد قیمت سهام خیلی مفت میشه و یه فرصت سرمایه گذاری خوب رو ایجاد میکنه. ولی ونزوئلا فرصت مفت بودن سهام رو به کسی نداد. یعنی شاخص سهامش رو نگاه میکنی شما تو استاک مارکت ونزوئلا نمیتونستی مثلا بگی آقا سهام مفت بود اینا برداشتن خریدن حال کردن. نه، مثلا خیلی جالبه که ما الان مثلا در کشور ما سهام خیلی ارزون تره تا ونزوئلا، در صورتی که اونا مثلا خیلی اوضاعشون افتضاحه، افتضاح. بعد مثلا سهام ما خیلی اصلا این وضع نداره. ما مثلا 2 تا سند داریم که رکورددار کیفیت سودن تو بین تمام شرکت‌های بورسی که مثلا مطالبات به داراییشون 8%، دوره وصول مطالبات زیر 1 ماه، 1 سیمان 2 زراعته. مثلا وضعیت درجه 1. یا مثلا صنعت سنگ آهن 1/6 ارزش دلاری 5 سال پیش داره معامله میشه. مثلا خیلی عجیبه. یا ارزش دلاری مثلا بازار سرمایه به میزان تراز تجاری سالانه است. خیلی مثلا مسخره است که این کل این همه شرکت با این همه پتانسیل این مثلا به میزان اون داره ارزش گذاری میشه که حالا مثلا نسبت میگم وارن بافت هستش که به نظر من نمیتونه این ارزش گذاری درست باشه و به نظر بنده تا 1 سال دیگه شما شاهد ارزش بازار بورس ایران بالای 100 میلیارد دلار خواهی بود. مثلا این مسخره است اینکه باید رو 100 میلیارد دلار بمونه. کی گفته این همچین نسبتی واقعا درسته؟ شما مدل ارزش گذاری پی به بی رو نگاه بکنی اصلا مسخره بودن و ارزون بودن شرکت‌ها رو بهش میرسی. پی به ای رو نگاه میکنی، پی به اس رو نگاه میکنی، پی به ای رو نگاه میکنی، رو دلار 131 تومن شرکت‌ها، اصلا این واقعا خیلی ارزون و به اصطلاح غیر قابل تصوره. شاید یه علتی که واقعا بورس ما اینقدر ارزان هستش و اینقدر فرصت میده به خاطر تجربه تلخ سال 99 باشه، وگرنه در حال حاضر اصلا این بورس سال 99 نیست. شرکت‌ها مشکلات مطالبات داشتن، وصول مطالباتشون در واقع سخت‌تر شده، کیفیت سودشون کم شده، حاشیه سودشون کم شده، ولی ما در حال حاضر و برای سال دیگه برنامه گذاشتیم رسما تک نرخی کردن ارز تو دستور کارمون باشه. یعنی اینکه این بازار اون بازار نیست. مثلا میمونه شما میگی آقا نسبت طلا به نقره شده 60،
قدیم بوده مثلا 85 ما نقره رو بپوشیم طلا بخریم. میگم بابا اون نسبت طلا به نقره برای قدیم بوده، الان نیستش که. شما توی تایم خاصی از تاریخ هستی که نقره به عنوان یک کالایی که پنل خورشیدی و ماشین برقی داره میخواد تحول در دنیا ایجاد بکنه. این اصلا چه ربطی داره که طلا به نقره بوده مثلا 60 یا بوده 110 یا بوده هرچی؟ اصلا ولش کن، تموم شده. یعنی یه چیز دیگه است، گذشته در گذشته، تموم شد. این بورس ما الان اینه. این بورس سال 5 سال پیش نیستش که شما بگی اون موقع مثلا 430 میلیارد دلار بوده تا شده 100 میلیارد دلار. بیشتر هم نباید بشه، خیر اتفاقا بیشتر میشه، خوبم میشه. تا یک سال دیگه شما خواهید دید که این چقدر پتانسیل رشد داره. و اصلا خیلی غیر منطقیه یک کشور ورشکسته دعوا داغون به اصطلاح وضعیت خراب های ریسک مثل ونزوئلا، اوضاع بورسش این شکلیه، بعد ما تو بازار بورس خودمون که وضعیت کشورمون سختی ها هست، مشکلات هست، ریسک ها هست، اما نه دیگه مثلا ونزوئلا مثلا اونا چی اصلا قابل مقایسه نیستن با ما. لوکیشن و منابع طبیعی و فرهنگ و هوش و تدبیر و توانایی و جوانای ما، اون 20-25 میلیون آدم باهوش، این اصلا قابل قیاس نیست و مقایسه نیست. خلاصه در عجبم واقعا، به قول فروغ فرخزاد در عجبم که این چرا این شکلیه و 250,000 نفر یا 300,000 نفر فقط درگیر فعال بازار هستن. و یه پیشبینی که دوست دارم براتون بکنم، بالاخره پیشبینی هم شما دوست دارید، هم ما به عنوان تحلیلگرا دوست داریم، ما بالاخره بعدا میگیم چقدر خفنیم. تا یک سال دیگه میزان مشارکت مردم در سرمایه‌گذاری در بازار بورس به بالای 2 میلیون نفر میرسه. نه دیگه ارز اولیه ها، الان ارز اولیه ها 1 میلیون 1 میلیون 500 میخرن، نه، فعال بازار بورس. و به جرئت بهتون بگم که صنعت سنگ آهن، صنعت پالایش، صنایعی که اول زنجیره ارزش هستن تا یک سال دیگه متحول میشن. شرکت های بزرگ ما با اینکه خیلی رشد کردن، وضعیت خیلی خوبی داشتن، باز هم رشد میکنن و باز هم عملکرد خیلی خوبی رو خواهند داشت. و کسی توی این برهه زمانی وارد بازار بورس بشه واقعا میتونه بگه که بلیتش برده. به قول خدا رحمت کنه رفتگان رو، پدربزرگم گفت آقا بلیتت برد. واقعا بلیتت برده که شما شرکت ها رو با این شرایط مثلا پی بی 4-5 که هیچ کجای دنیا به شما نمیدن، یه بازگشت سرمایه خوب، ریترن آن اینوستمنت خیلی خوب، دارایی رایگان کردن خوب، با ارزان بتونی بگیری. ببینید شما در حال حاضر اصلا در کشور ما کسب و کار جدید توجیه نداره انجام بدیم. چرا؟ چون ارزانترش تو بازار بورس هست. و تا زمانی که عدم همخوانی هستش، یعنی شرکت ها زیر ارزش جایگزینشون هستن، اصلا سرمایه‌گذاری جدید صورت نمیگیره. فرض کن الان یه دانشجو میاد پیش من میگه آقای خستمانی من 2000 میلیارد تومان دارم، میخوام برم 1000 راس تلیسه بخرم شروع کنم زراعت و کشاورزی. میگم آقا توجیه نداره، 5 شرکت زراعتی رو بیا سرمایه گذاری کن، هر کدوم 200 میلیارد تومان به نفعته. هم دردسر نداری، هم کار نداری، هم ارزون تره. شما از همین امروز که سرمایه گذاری کردی، همین امروز سود داره چرتکه میندازه. الان بخوای بری سرمایه گذاری کنی 2-3 سال دیگه به بهره برداری میرسی. اصلا ببینید توجیه نداره که شما یه کار بخواید شروع بکنید جدید. چرا؟ چون تو بورس ارزون درش هست. بعد اصلا مثلا فرض کنید شما الان بخواید پتروشیمی بزنید، پالایشگاه بزنید، شما الان شرکت پتروشیمی پالایشگاه 22,000 میلیارد تومان تو بورس هست، همین سرمون گنده همین الان داره کار میکنه. پالایشگاه 22,000 میلیارد تومانی هست تو بورس که 5,000 میلیارد تومان سود خالص میسازه. همین الان شما الان 22,000 میلیارد تومان بهت میدم اگه تونستی مشابه اون پالایشگاه رو تأسیس بکنی، به فرض اینکه از همین امروز که پول بهت دادم شروع بکنی به تولید و فروش و سودسازی. نمیتونی. خب این نمیخونه. ببینید پی به بی بازار سرمایه بوده عدد 5، الان شده 2.5. اصلا خنده داره. به بهای تمام شده شرکت ارزش بازار با بهای تمام شده تاریخی یکی شده. کدوم داراییه که توی اقتصاد ارزش روزش با ارزش بهای تحصیلش یکی باشه؟ مثلا میگن آقا این ساختمونی که الان شما نشستی مثلا 2 میلیارد تومانه، چون این مثلا 6 سال پیش 2 میلیارد بوده. بابا میگه 20 میلیارد تومانه دیگه. این ساختمونی که شما میگه همه بازار جا مونده، ارزنده است، نمیدونم فلان بهمان توجیه نداره برای سازنده و حرفا. سهام اصلا خیلی عجیبه که سازنده یا کسب کارآفرین براش توجیه نداره جدید بزنه و اینو کسی متوجه نمیشه. چرا؟
چون بچه‌هایی که ایوونیا 250,000 300,000 نفر تو بازار هست، سرمایه خاصی ندارن که تعداد کسایی که سرمایه عمده دارن تعدادشون کمه که اونا رو هیچ وقت نه می‌بینی نه صداشون رو می‌شنوی. اون بچه‌هایی که تعدادشون زیاده و حیوانی‌ها سرمایه‌شون کمه اصلا به این فکر نمیتونن بکنن، چون سرمایه‌شو نداره که بخواد فکر بکنه. ولی شما وقتی که یه دید کلان داشته باشی، من بهت میگم آقا جان شما الان بیا 30,000 میلیارد تومان بهت میده، برو شرکت سنگ آهن تأسیس کن، گندله کنسانتره تولید کن. اصلا از امروز هم فرض کنم امروز بهت دادم امروز سود بده. اگه تونستی تو 4,000 میلیارد تومان، 7,000 میلیارد تومان، 5,000 میلیارد تومان تو سود بسازی، نمیتونی. اصلا توجیه این که فاصله غیر منطقی بین ارزش جایگزینی سهام و خود بازار وجود داره واقعا عجیبه. الان 6 میلیارد و 400 تو کنفرانس خبری شرکت میگه من ارزش جایگزینیمه مثلا 880,000 میلیارد تومان باید ارزش بازارش باشه، همین الان 350,000 میلیارد تومان داره معامله میشه، مثلا ناز میکنه. این 800,000 میلیارد تومان رو میبینه این پالایشگاه، این به پی بی اس یک با حاشیه سود 10% میرسه. حالا این پالایشگاه امسال بوده 150,000 میلیارد تومان، الان شده 350,000 میلیارد تومان. ملت مثلا میگه اوه چقدر رشد کرده، دیگه میخواد مثل سال 99 برسه. بابا این نمیرسه. این تا 80,000 میلیارد تومان فقط ارزش جایگزینیشه. نباید گرونتر باشه تا برای کسی که تازه میخواد بیاد تولید رو شروع بکنه، توجیه نشه باشه، سرمایه گذاری تو سهام بره شروع بکنه. آخه وقتی که شما ملک آپارتمان نوساز در حال حاضر توی بازار وجود داره، متری 55 میلیون تومان فرض کن همین الان تو گرمدره به شما آپارتمان نوساز یک ساله کلید نخورده همین الان بهت میدن تو گرمدره شمالی. شما اونجا زمین متری 100 میلیون تومانه، بهای ساخت متری 35 تومانه. همین الان خودت بخوای اقدام بکنی اونو بسازی زیر 75 میلیون تموم نمیشه. آخه میشه که مثلا سازنده بره تو گرمدره اینو ببینه و بره بسازه؟ ها عقل داره دیگه. این میاد چیکار میکنه؟ میاد این ملکه رو میخره، میگه ما این ملکه رو میخریم، زمینم میخریم، حالا خورد یه دونه هم ملکا میفروشیم، میایم خرج اون میکنیم تا زمانی که اون توجیه داشته باشه ساخته. تا توجیه داشته باشه من صبر میکنم. خب اینم همینه دیگه، پیر شده. تولید کننده و کارآفرین میگه آقا من صبر میکنم، اینجا پولمو گذاشتم تو سهام، اینجا سهام پول گذاشتم تا زمانی که سهام دیگه توجیه نداشته باشه، وقتی توجیه نداشته باشه میرم خودم تولیدی و صفر شروع میکنم. این عدم همخوانی آخه خیلی عجیبه. من نمیدونم سر چیه، فکر میکنم سر بیسوادیه یا خدا به شما رو کرده نمیدونم. حالا میگی ریسک وجود داره، خیلی خب بیمش کن، کاری نداره که به میزان سهام طلا نقره بذار فرض کن صفر میشه، این 5 6 برابر شده خودش رو درست کرده، یه مبلغی بذار اصلا فرض کن صفر میشه دیگه. برای اینکه شما تغییر بکنی باید 2 تا ریسک هم بکنه دیگه. ریسک چی داره آخه؟ تنوع بخشی کن 50 تا شرکت بگیر، 50 تا صنعت بگیر. واقعا من برام خیلی جالبه که یه همچین شرایطی وجود داره و این عرایض بنده رو شما اگر به افراد غیر کارشناس بگی واقعا اون تعجب میکنه از حرف من یعنی جالبش اینه که الان هم من تعجب میکنم هم اون تعجب میکنه حالا بنده به عنوان یه برادر، یه معلم دلسوز با تیم نازنینم افتخار داریم خدمت شما نازنینان هستیم. از سال 99 تا به امروز در تمام شرایط سخت و ناگوار همیشه خدمت گذاری کردیم، همیشه در همه حال بودیم و همیشه صد خودمون رو برای همه گذاشتیم. تو بستر پشتیبانی درجه 1 بوده، خدمات درجه 1 سعی کردیم بدیم. اگر کمی داشتیم، کاستی داشتیم، ما رو به بزرگی خودتون ببخشید. تحلیلیم بالاخره در بین 100 تا تحلیل 90 درصدش درست باشه، 10 تاش هم خطا باشه. بالاخره ذات تحلیلگری همینه که ما خدا شاکریم در تمام شرایط پرنوسان و عدم اطمینان و عدم قطعیت با احتمالات بالا تونستیم تحلیل‌های منطقی و علمی به یاری پروردگار و لطف شما نازنینان همیشه داشته باشیم. همیشه میتونید رو برادر کوچکتون و تیم نازنینش حساب بکنید. یه مجموعه آموزشی دلی هستش، ما اینجا مجموعه اقتصادی نیستیم، حسابدار نداریم و مارکتینگ هم نمیخوایم انجام بدیم، تبلیغات هم نداریم. همه نازنینان دوستا آشنایان خودش رو معرفی میکنن. پشتیبانیمون هم سنگین هستش، خیلی هم علاقه به این که در خیلی سایز بالا بخوایم کار بکنیم هم نداریم. همین که به یه عده‌ای بتونیم خدمات با کیفیت بدیم، درجه 1 بدیم
و سوق بدیم به فرایند آموزشی و تسلط و مهارتشون رو زیاد بکنیم، خوشحالیم. به نوبه خودمون در جامعه عزیزمون، کشور عزیزمون ایران خدمتگذاری میکنیم و فرهنگ سرمایه گذاری و یادگیری بازار سرمایه در دستور کار داریم. لازم به ذکر در انتها که اگر دوست دارید در بازار منتفع بشید و دنبال آموزش نیستید، این مجموعه به دردتون نمیخوره. باید برید مجموعه مجموعه سازمان بورس، نهادهای مالی عمومی مورد تاییدش مشاور سرمایه‌گذاری سبدگردانی بگید براتون انجام بدن. ما این مجموعه هستیم که فقط آموزش رو انجام میدیم و اینکه فقط ارزیابی و آموزش رو انجام میدیم، درجه یک هم انجام میدیم. توصیه به خرید و فروش هیچی هم نداریم، فقط دنبال آموزش هستیم، زیر سایه پروردگار خدمت گذاری میکنیم. امیدوارم همیشه بهترین ها نصیبتون بشه. سعی کردیم سوالات شما نازنینان رو پاسخ بدیم. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. از دلم.